و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند جعلت لی الارض مسجدا و طهورا، زمین برای من مسجد قرار داده شده و طهور. سبحان الله، کل زمین پیامبر میگه مسجده. میتونی لنگت بندازی، میتونی لنگت نندازی، میتونی رو لنگت رو همون خاک نماز بخونید، میتونید اصلا لنگت نندازید، شدید به خاک بمونید، نمازت قبوله. جعلت لی الارض مسجدا و طهورا. دیگه جمع کثیری از خواهرها تو مکتب در جوار این برنامه گوش جان میسکانند، اونها هم توجه بکنید. خواهرای ما اگر قدر خودشون بدونن، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده الجنة تحت اقدام الامهات، بهشت زیر پای مادران. شما کارخانه انسان سازی هستید. خدا درستتون کرده مملو از محبت و عاطفه برای تربیت فرزندان. وقتی شما در جا میزنید، نسل آینده در جا میزنید. وقتی مادر بیچاره میشه، عاجز میشه از تربیت بچه‌اش، اون جامعه خاتمه به خیری نداره. حسن انتخاب داشته باشید. خداوندی که به انسان عقل و شعور داده، دخالت تو زندگیش نمی‌کنه. خداوند خیلی بزرگتر از این حرف هاست. به منی که عقل و شعور داده، به شما که عقل و شعور داده، از اون بالا اگر اشتباه کردید، بد انتخاب کردید، بیا یه سیلی بهت بزنه که تو بد انتخاب کردید. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بزنید. هر چی انتخاب کردید همونه. خداوند تبارک و تعالی می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خداوند وقتی به انسان عقل داده و قدرت تفکر و اندیشه داده، دخالت تو زندگیش نمی‌کنه. اگر در من و تو اقدام تبدیل به احسن مشاهده کرد، اینجاست که خداوند وارد میشه، نصرت میکنه. راه 100 ساله رو یک روزه طی میکنه. کافیست که دلت عوض میشه، فکرت مستقیم بشه، دلت خالص بشه، تصمیم تو میگیری. اگر تو سن 70 سالگی باشی، شاید خیلی ها گله بکنن از خداوند، قال ها به قوم عاد و ثمود، به قوم نوح، هر کدوم 700 سال، 800 سال، 1000 سال زمان در اختیارشون گذاشته. نوبت امت محمد صلی الله علیه و سلم که رسید، گفتی 40 سال، 50 سال، 60 سال، نهایت 70 سال، 80 سال. به یکی 70 سال فرصت دادید، به یکی 700 سال. از هر دو تا یه چیز طلبیدید. وقت ما خیلی کوتاهه. زبانم نمیاد که به خدا بگم این انصاف نیست. این عین انصاف. متصرف در عبادشه. چون کلمه رب در لغت عرب به 4 تا معنی میاد. یکی به معنی مربی و مصلح،
الله مربی است. یکی به معنی مالک، الله مالکه. یکی به معنی السید المطاع، آقای اطاعت شده. الله مسلط بر دلهای ماست با عشق و ترس، هر دو تا. و چهارم رب به معنی معبود به حقه. وقتی اول سوم میگی رضیت بالله ربن، یعنی این 4 تا معنی. راضی شدم که الله رب من باشد، یعنی مربی، یعنی مالک، یعنی معبود، یعنی آقای اطاعت شده که دلم تسخیر اونه. این اذکار صبح و مساست. هر صبح 3 بار بعد از نماز صبح. رضیت بالله ربا و بالاسلام دینا و به محمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا. 3 بار بامداد، 3 بار شامگاه. این میدونی معنیش یعنی اعتراف. ای الله، ای رب، من به تو اعتراف میکنم هیچ ربی غیر از تو در زندگی من وجود نداره که من ازش حرف شنایی داشته باشه.